احتمالا براتون پیش اومده مجسمه، ظرف یا جسمی که صاف نیست و بافت داره رو بخواین رنگ کنید. میخوام تو این ویدیو بهتون یه تکنیک رنگ کردن برای این مدل اجسام آموزش بدم که بافت و طرحش کاملتر و قشنگتر دیده بشه. جنس مجسمه‌ای که من استفاده دارم میکنم پلی استره. شما از اجسام جنس سفالی و چوبی هم میتونید استفاده کنید. تو مرحله اول پایه فلزی اونو با چسب کاغذی میپوشونم که رنگی نشه. من میخوام از طیف رنگی کرم و قهوه‌ای استفاده کنم. شما هر طیف رنگی که دوست دارید رو میتونید انتخاب کنید و از روشن‌ترین درجه اون شروع کنید. مثلا اگر طیف رنگی آبی رو انتخاب میکنید، از آبی روشن شروع کنید. من از رنگ کرم شروع میکنم، منتها رنگ کرمی که میخوام رو آماده ندارم، باید درست کنم. برای همین سفید رو با کمی قهوه‌ای و زرد ترکیب میکنم. رنگای من اکریلیکه از برند کادنس. شما از هر برندی که دوست دارید میتونید انتخاب کنید. حالا بهش یکم پودر مل یا پودر بچه اضافه میکنم. اگرم صفر شد یکم بهش آب اضافه میکنم. میتونید از پودرم استفاده نکنید، ولی پودر مل خیلی کارتون رو شیک و حرفه‌ای تر میکنه و یه حالت مات و بافت جذابی به کارتون میده. خب اینم از رنگ استخونی خوش رنگ من. اول کل کارم رو رنگ میکنم. نکته مهم این بخش اینه که اصلا رنگ زیادی استفاده نکنید، چون میره داخل منافذ کارتون و بافت کارتون رو از بین میبره. ما نمیخوایم بافت کار پوشیده بشه، میخوایم بیشتر اتفاقا دیده بشه. اگر زیاد رنگ بردارید میره تو منافذ، پوشیده میشه. پس با رنگ خیلی کم تمام جای کار رو رنگ کنید. من حسابی با قلمو ضربه میزنم روی کارم که داخل منافذ رنگ بشه ولی پوشیده نشه. تو این مرحله به واکس دکوراتیو احتیاج داریم. این واکس رنگ‌های مختلفی مثل قهوه‌ای و مشکی داره. من از رنگ اسپرسوی برند کادنس میخوام استفاده کنم. یه مقدار با قلمو بر میدارم، روی دستمال میکشم تا شدت رنگم کم بشه. بعد فقط روی کارم رو سایه میزنم. دقت کنید داخل منافذ رو رنگ نمی کنم، فقط سطح روی کارم رو رنگ میزنم. با کمک قلموی تمیز محو میکنم و یک دست میکنم. شما اگه واکس نداشتید میتونید از رنگ اکریلیک استفاده کنید. یه مقدار کارتون سخت‌تر میشه. اگه رنگ اکریلیک استفاده کردید، اول روی سطح کارتون رو رنگ بزنید، بعد با ابر خیلی آروم محو کنید. فقط رنگتون خیلی رقیق نباشه که بره داخل منافذ. برای اینکه شکل طرحم کامل دیده بشه، فقط حاشیه طرحم و واکس بیشتری میزنم. اینجوری عمق و بعد به کارم میدم و از اون حالت تخت در میاد. بعد با کمک قلموی تمیز محوش میکنم. همه این مراحل رو برای سمت‌های دیگه کارم تکرار میکنم. این مدل مجسمه ها و ظروف رو کافیه تو گوگل سرچ کنید. فروشگاه ها، پیج ها و مغازه هایی که وسایل سفالی و پلی استر میفروشن رو میتونید پیدا کنید.
مرحله بعدی میخوام بعضی قسمت‌های کارم شاین داشته باشه. من از رنگ طلایی میخوام برای شاین دادن استفاده کنم. شما میتونید از نقره‌ای مسی یا هر رنگی که دوست دارید و به طیف کارتون میاد استفاده کنید یا اصلا این مرحله رو حذف کنید. برای رنگ طلایی من از واکس طلایی انگشتی استفاده میکنم، بهش گلد فینگر میگن. برای اینکه راحت باشه یه مقدار رو روی سطح صاف میریزم، با انگشت محو میکنم و روی بعضی قسمت‌های کارم میکشم. تمام کارتون رو شایندار نکنید، فقط بعضی از قسمت‌های کارتون رو براق کنید. من سعی میکنم رو جاهایی که برجسته تره طلایی بزنم و حسابی با انگشتم محو میکنم. برای اینکه طیف سایه روشن کارم کاملتر و شیکتر بشه یه مقدار رنگ مسی هم استفاده میکنم. با قلموی تمیز یه مقدار رنگ بر میدارم و خیلی قسمت‌های کمی از کارم رو مسی میزنم. بازم میگم انتخاب طیف رنگی کاملا به سلیقه خودتون بستگی داره. فقط داخل منافذ رو رنگ تیره نزنید و بذارید اون رنگ روشن اولیه باقی بمونه. در نهایت هم بازم با واکس اسپرسو بعضی از جاهای کارم رو سایه تیره میزنم، مخصوصا جاهایی که نور کمتری بهش میخوره، مثل قسمت تا خوردن دم پرنده، زیر گردن پرنده، قسمت پایینی و پاهای پرنده. در آخرم با قلموی تمیز حسابی کارم رو پولیش میکنم و محو میکنم. به همین ترتیب تا آخر ادامه میدم، نیاز به وارنیش و جلا هم نداره. علت انتخاب این طیف رنگی این بود که علاوه بر اینکه خیلی شیک و مدرنه، این طیف رنگی به پایه‌های این مجسمه که فلزی و رنگ مسی داره خیلی میاد. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. اگه دوست داشتید لایک کنید، کامنت بذارید و پیج منو سابسکرایب کنید.